بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ندای الله بر انسانیت. برنامه 3. ای مردم، از پروردگارتان بترسید، همان ذاتی که شما را از یک تن آفرید و همسرش را نیز از او آفرید و از نسل آن دو مردان و زنان بسیار پدید آورد و از پروردگاری که به نام او از یکدیگر سؤال میکنید تقوا نمایید و از خویشاوندان با خبر باشید و از قطع صله رحم بترسید، یعنی از قطع خویشاوندی. بیگمان الله تعالی همواره مراقب و نگهبان شماست. سوره نساء آیت 1. راهنمایی از این آیت: 1. امر نمودن از ترس از ذات خودش، زیرا پروردگار ماست. 2. خبر الله بزرگ بر این است که حوا علیه السلام را از آدم علیه السلام خلق کرده است. 3. واجب بودن صله رحم چون امر الهی است. 4. اثبات نام الرقیب، نگهبان و نظر کننده، یعنی نگهبان و نظر کننده برای الله. شما درس 3 ندای الله به انسانیت را شنیدید. نوار ما را به دوستانتون فرستید و به شبکه ما آبونه شوید.